حتما کتلت ها رو پشت و رو کنید تا دو طرف اونها کاملا سرخ بشن و وسط اونها پخته بشه. تمام موادتون رو به همین صورت آماده کنید. این کتلت ها فوق‌العاده ترد و خوشمزه هستن. میتونید اونها رو با نون باگت یا برنج سرو کنید. این هم از کتلت های خوشمزه ما. همینطور که میبینید دو طرف کتلت ها کاملا سرخ شدن. من کتلت ها رو داخل ساندویچ با کاهو، خیارشور و گوجه سرو کردم. میتونید کتلت ها رو با گوجه سرخ شده به همراه برنج سرو کنید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودین. اگر از ویدیو خوشتون اومده اون رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار اون رو بزنید که اگر ویدیوی جدید گذاشتم از اون باخبر بشید. ممنون میشم با لایک و کامنت های خود از من حمایت کنید. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.